از وقتی رفتی همه چی عوض شد. انگار یهویی دنیا خالی شد و همه چی توی سکوت فرو رفت. دیگه چیزی نیست که ازش بترسم. کل وحشتم فقط نبودن تو بود که اونم شد. من موندم و یه خرابه از خودم و دنیایی که چراغاش یکی یکی خاموش شد. میگن آدم‌ها از تاریکی میترسن، از ارتفاع، از سقوط. ولی من فهمیدم هیچ کدوم از اینا ترس واقعی نیست. ترس واقعی همون لحظه‌ایه که میبینی کسی که با بودنش نفس میکشیدی دیگه نیست. بعد رفتنت دیگه از هیچ چی نمیترسم. تمام وحشتم همون نبودنت بود که اونم اتفاق افتاد. حالا من با یه شجاعت غمزده زندگی میکنم. رفتن تو آخرین ترس من بود. تنها چیزی که از تو به یادگار مونده